سلام. توی قرن 14 میلادی یه ورزشی پرطرفدار میشه، سوارکاری با نیزه. همه ثروتمندا، پادشاها و حتی مردم معمولی هم باهاش حال میکنن، اما فقط نجیب زاده ها حق شرکت توی مسابقه رو دارن. کاراکترایی که باشون کار داریم ویلیام، رولند و وات هستن. این سه تا برای نجیب زاده کار میکردن به اسم سر هکتور. هکتور 2 رانده مسابقه رو برنده شده، فقط یه رانده دیگه مونده، اما به خاطر ضربه هایی که خورده همونجا میمیره. مرگ سر هکتور یعنی دیگه خبری از پول نیست. این سه تا هم دیگه کسی ندارن که براش بخوان کار بکنن. همین الانش هم 3 روزه که هیچ غذایی نخوردن. برگزار کننده میاد و میگه هکتور آماده است، چند دقیقه دیگه مسابقه شروع میشه ها. ویلیام هم میگه آره همین الان میاد. ویلیام میگه ایرادش چیه اگه من به جای هکتور مسابقه رو تموم کنم؟ میتونم از پسش بر بیام. من همه زندگیم دنبال این بودم که شوالیه بشم. چی از این بهتر؟ در ضمن اگه کلاخودو در نیارم کی میخواد بفهمه که من اصلا کیم؟ رولند میگه به این فکر کن که اگه بفهمن چه بلایی سرت میاد. این ورزش مال نجیب زاده ها و شوالیه هاست، نه دهقانای بدبختی مثل من و تو. به هر حال ویلیام آماده میشه برای راند آخر و تموم کردن کار نیمه کاره سر هکتور. موفق میشه. جایزه این مسابقه پر طلاییه. به محض اینکه از اونجا میزنن بیرون، پر و 15 سکه طلا میفروشن. بعدش هم به طور مساوی بین خودشون تقسیم میکنن. ولی ویلیام پولا رو دوباره ازشون میگیره. به هر کدوم فقط یه سکه میده. میگه با این پول میتونیم زره بخریم. 3 ماه هم میتونیم تمرین کنیم. حالا برای چی؟ برای مسابقه بعدی. دیدی که از پسش بر اومدم. من میخوام مسابقه بدم. من همه چیز از سر هکتور یاد گرفتم. رولند به همون دلایل نمیخوان قبول بکنن. میخوان پولو از ویلیام پس بگیرن، ولی ویلیام با یه خورده زبون بازی راضیشون میکنه که کنارش باشن و با هم دیگه کارو درارن. ویلیام و دوستاش شروع میکنن تمرین کردن، هم شمشیرزنی و هم سوارکاری با نیزه. حالا آمادن که توی مسابقه شرکت کنن، اما مشکل سر جاشه، اونم نجیب زاده نبودن ویلیام. توی جاده وقتی دارن میرن سمت محل مسابقه، یه مردا رو میبینن که لخت واسه خودش میره. یه من جفری جاسرم، نویسنده بزرگ. الانم نگاه نکنید بر زمینه. یه مش دوز بهم زدن و هر چی که داشتم و بردن از خدا بی خبرا. ویلیام میگه نویسنده ای یعنی چی مینویسی؟ جفری میگه من شعر مینویسم، داستان مینویسم و شجره‌نامه اشرافو. بهم لباس و غذا بده، منم هر چی که بخوای و برات مینویسم. جفری بین حرفای ویلیام و رفقاش متوجه داستان شده، اینکه ویلیام میخواد خودش رو به عنوان یه اشرافزاده جا بزنه و توی مسابقات شرکت کنه. جفری هم میگه جالبه، من هستم. ویلیام میگه اگه جایی حرفی بزنی که واسمون دردسر بشه، توی بدبخت مسیر میافتی. اوکیه؟ اگه تا اینجای ویدیو رو حال کردی، حتما سابسکرایب کن و ویدیو رو هم لایک کن. مرسی. میرسم به شهر محل برگزاری مسابقه. شجره‌نامه جعلی رو نشون میده، اونها بدون اینکه شک بکنن قبولش میکنن. حالا باید ویلیام خودش رو آماده کنه برای مسابقه اولش. ویلیام توی شهر داره میگرده که یه دختری میبینه به اسم ژاکلین. میفته دنبالش تا ببینیم خدا چی میخواد. ژاکلین ولی محل نمیده به ویلیام. اونم پیگیر میره دنبالش. در لولی که با اسب میره توی کلیسا. ویلیام مسابقه اولو میده و خیلی راحت هم برنده میشه، اما زرهش ضعیف و ارزونه. واسه همین 2 تا ضربه دیگه بخوره واسش داستان میشه. یه نفر میاد سراغ ویلیام و میگه من مسئول قمارخونه شهرم. یه یاروی اومد بازی کرد و باخت داد. الانم پول نداره که طلبشو بده. منو فرستاده سراغ تو. میگه مباشر توئه. میشناسیش؟ جفری دوباره لختش کردن. سری قبلی هم دوز نزده بود بهش. جفری اعتیاد داره به قمار کردن. 90% اوقاتم باخت میده. ویلیام میگه لباساشو بهش پس بدید. من پولشو میدم ولی الان نه. وقتی که مسابقه رو برنده بشم بدهیشو باهاتون صاف میکنم. همه چیز اوکیه، ولی مشکل اینه که بدهی جفری در حدیه که بعد از صاف شدن چیزی برای ویلیام و بچه‌هاش نمیمونه. اولین مسابقه شمشیرزنی رو هم ویلیام میبره. جفری یه استعداد خفنی داره توی معرکه‌گیری و توجه جلب کردن از ملت. الان که داستان بدهی پیش اومده، خودشو مدیون ویلیام میدونه. برای همینم براش سنگ تموم میذاره. ویلیام مسابقه رو پشت سر هم دیگه درو میکنه، هم شمشیربازی هم سوارکاری با نیزه رو، اما زره ضعیف و چیپه و بالاخره هم کار دستش میده و میشکنه. ویلیام میره بازار آهنگرا تا براش زره رو درست کنن، ولی همه پول نقد میخوان. ویلیام هم در بساط نداره. یه آهنگر زن توی راسته کار میکنه به اسم کیت هم میگه فقط با پول نقد. ویلیام میگه پس بقیه راست میگفتن، تو نعلای خوبی درست میکنی ولی زره کار تو نیست. این پول نقدم بهونه است. اصلا میدونی چیه؟ ببخشید که اومدیم اینجا، نباس میومدیم. این حرفای ویلیام رگ فمینیستی کیتو اذیت میکنه. برای همین قبول میکنه که زره رو براشون درست میکنه. ژاکلینی که توی بازار دیدیمش خودش جزو اشرافه. الانم با خدمتکارش کریستینا اومده برای تماشای مسابقه ها. یه شازده هم اومده واسه زدن مخ ژاکلین به اسم آدمهار از خفنای همین سوارکاری با نیزه است. تو الانم حریفی نداشته. جدا از اون جنگاور بزرگی هم هست توی قبیله خودش. واسه اینکه ثابت کنه خیلی خفنه، به ژاکلین میگه بذار قانونا رو یه خورده برات توضیح بدم عزیزم. اگه نیزه به سپر حریف بخوره و بشکنه یه امتیاز داره. اگه به سر بزنه و کلاهخودو در بیاره 2 امتیاز.
است. اگه بتونی حریف تو رو هم از روی اسب بندازی تمومه. 3 امتیاز رو به طور کامل گرفتی. ویلیام نوبتش شده. میاد جلوی ژاکلین که یه خودی نشون بده. آدمار هم که یه رقیب احساس میکنه میپره به ویلیام. میگه با این سپری که تنته نواس بیشتر از کت خدای چیزی باشی. غیر از اینه برو دنبال کارت پسر جون. برو. ویلیام هم بعد عصبی میشه. قبل شروع مسابقه جفری کارو دست میگیره. شروع میکنه قصه گفتن تا هم مردم هم ژاکلین رو تحت تاثیر قرار بده که همه بشن فن ویلیام. آدمار که مدل مبارزه ویلیامو میبینه میگه چنین تاکتیک رو تا حالا ندیده. پسر خیلی بیکله مبارزه میکنه. اگه ضربه هاش نشینه خودش صدمه جدی میبینه. جالبه واسم. بین راند حریف ویلیام بهش میگه من سپرم آسیب دیده. اگه اجازه بدی راند آخر رو مساوی کنیم چون من دیگه نمیتونم مبارزه کنم. ویلیام هم قبول میکنه و توی راند آخر ضربه‌ای نمیزنه. آدمار که میبینه میگه چه خریه، مثل آب خوردن میتونه یارو رو صاف بکنه. ژاکلین میگه من ولی نظرم فرق میکنه. این کار نشونه بزرگی و محبتشه. آدمار هم مسابقه‌های خودشو برده. از طرف کریستینا یه پیام فرستاده برای ژاکلین که بردهایم تقدیم به تو باد بانو. ژاکلین میگه چرت و پرت. همشون همینو میگن. اونا فقط برای خودشون و افتخارشه که مبارزه میکنن. یه حرفی هم میزنن که توجه جلب کنه. اما ویلیام فرق داره. ژاکلین هم مثل اینکه از ویلیام بعدش نیومده. فردا صبح کریستینا رو میفرسته سراغ ویلیام. یه دستمال بهش میده به نشونه خوششانسی و آرزوی موفقیت برای ویلیام. مسابقات رسیده به فایت آخر بین آدمار و ویلیام. یکی از نشونه‌های بیکله فایت کردن ویلیام همین کلاه خودیه که سرش میذاره. فاصله چشماش زیاده. این کمک میکنه دید بهتری داشته باشه اما میتونه آسیبای جدی هم بهش بزنه. آدمار هم از همین استفاده میکنه. کلاه خود ویلیامو پرت میده و ناکاوتش میکنه. ویلیام بیهوش روی اسب یهویی فلش بک میخوره به بچگیش. وقتی که شوالیه‌ها رو تماشا میکرده و دوست داشته یه روزی مثل اونا باشه اما بقیه مسخرهش میکردن چون شوالیه‌ها هم از اشرافن اما ویلیام نیست. کسی هم نمیتونه سرنوشت خودش رو تغییر بده. اما پدر ویلیام جان به پسرش همیشه امید میداده تا اینکه رویاهاش رو دنبال بکنه، تا اینکه سرنوشتش رو عوض بکنه. ویلیام فینال اسب سواری رو باخت میده. آدمار میگه امیدوارم بیشتر ببینمت. میدونی بردنت خیلی بهم حال میده. ویلیام درست فینال باخت اما توی شمشیر زنی ترکونده و واسه همین دست خالی مسابقات رو ترک نمیکنه. جایزه رو قاچ میکنه و اول از همه بدهی جفری رو با قماربازا صاف میکنه. طلب کیت رو هم بهش میده. کیت میگه یه پیشنهاد دارم واسط. اگه بخوای میتونم برات یه زره خاص بسازم. یه چیزی که بتونی راحت‌تر باهاش مبارزه کنی. همین موقع کریستینا دوباره سر کله‌اش پیدا میشه. کریستینا میگه بانو ازم خواست بپرسم امشب برای مراسم چه لباسی میپوشی؟ ژاکلین میخواد با ویلیام ست کنه. خودش که نمیدونه چی بگه ولی رولند میگه سبز. سر ویلیام امشب سبز میپوشن. حالا یه مشکل دیگه هم هست. اینکه ویلیام رقصیدن بلد نیست. واسه مراسم امشب لازم میشه. جفری زور میزنه یادش بده ولی وات حریف تمرینی مناسبی واسه این کار نیست. برای همین از کیت میخواد که کمکش کنه تا بتونه برای مراسم امشب آماده بشه. ویلیام مشغول لاست دادن با ژاکلینه که باز به مزاق آدمار خوش نمیاد. آدمار یه بار دیگه میخواد ویلیامو مسخره کنه. میگه توی دهات شما چجوری میرقصن راستی؟ نشونمون بده ببینم. ولی مثل اینکه کار تیمی کیت و جفری خوب بوده. ویلیام رقصیدن و تمیز یاد گرفته. کیت یه زره جدید ساخته برای ویلیام. لوگوی خودش هم میزنه روش. ویلیام میگه این خیلی عجیبه. هم کوتاه هم سبک. با اولین ضربه ناقص میشم. ولی کیت میگه امتحانش کن. حرف نزن. من به کاری که انجام دادم مطمئنم. سبکتره به خاطر اینکه حرارت بیشتری دیده. همینم محکم‌ترش میکنه. زرهو تست میکنن. عالیه. نه خط و خشی میفته نه آسیب به ویلیام میخوره. یه هفته بعد یه سری مسابقه جدید. تماشاچی‌ها وقتی زرهو میبینن همون مود خود ویلیامو دارن که این چه چیز چرتیه. اما زره ویلیامو چابکتر کرده و آسیب کمتری هم میبینه. آدمارم توی مسابقات شرکت کرده اما توی یکی از مراحل کنار میکشه به خاطر اینکه حریف شاهزاده ادوارد پادشاه آینده ولز بوده. به صورت ناشناس شرکت کرده و کسی هم خبر نداره. جفری که میفهمه میره و به ویلیام میگه باس بکشی کنار وگرنه میافتی توی دردسر. ولی ویلیام قبول نمیکنه. راند اول وای میسته جلوی پرنس ادوارد. بعدش میگه من میدونم شما کی هستی قربان. من میتونستم کنار بکشم ولی احساس کردم این کار شما رو ناراحت میکنه. پرنس ادوارد هم از جرأت ویلیام خوشش میاد و اسمش ازش میپرسه. بعدش هم با هم مسابقه رو مساوی میکنن. ویلیام این تورنمنت رو هم میبره اما به خاطر باخت آدمار به پرنس ادوارد نمیتونه باهاش مبارزه کنه و انتقام باخت قبلی رو بگیره. برای همینم شاکیه. این عصبی و شوکی موندن رو هم خالی میکنه سر ژاکلین. اونم قهر میکنه. هر چند هفته یه تورنمنت برگزار میشه. ویلیام شرکت میکنه و قهرمان میشه اما خبری از آدمار نیست چون قبیله آدمار درگیر جنگ و اون هم وسط میدون جنگ. ولی از همونجا هم پیگیر مبارزه ها هست. اینکه میبینه توی نبودش ویلیام داره کل مبارزه ها رو درو میکنه خیلی خوشش نمیاد. یک ماهی میشه که ویلیام و ژاکلین همدیگه رو ندیدن. بعد از جر و بحثشون ژاکلین قهر کرده و هیچ کدوم از مسابقه ها رو نیومده برای تماشا. ویلیام و تیم با همدیگه یه نامه مینویسن تا یه جورایی ازش عذرخواهی بکنن. هر کسی یه داستان عاشقانه یه جمله عاشقانه اضافه میکنه و خلاصه که نامه میشه یه کار تیمی. تیم ورک دوباره جواب میده. ژاکلین که نامه رو میخونه خیلی خوشش میاد. وقتی که مسئول رسوندن نامه بوده برگشت تا جوابش رو برسونه. ژاکلین گفته برای مسابقه بعدی که توی پاریس برگزار میشه میاد تا ببینه. یه پیغامم فرستاده که وات منتقل میکنه. جفری نمیتونه بی خیال قمار کردن بشه. جفری میگه این مسابقه هم مثل
مسابقات قبلیه. آدمار هم که نیست. نظرتون چیه روی برد ویلیام یه شرط توپل ببندیم؟ ویلیام و ژاکلین توی یک کلیسای پاریس همدیگه رو میبینن بعد از 1 ماه. ژاکلین میگه یکم از اون شعرات بگو، ولی نمیتونه که. عوضش ویلیام میگه من به خاطر تو همه شوالیه ها رو شکست میدم، شک نکن. ژاکلین میگه اینو همه میگن، اگه واقعا منو دوست داری و میخوای ثابتش کنی به خاطر من بباز. ویلیام هم شاکی میزنه از کلیسا بیرون. ولی وقتی مسابقه اول شروع میشه نظر ویلیام عوض شده، میخواد که به خاطر ژاکلین ببازه. همینجوری وای میسته تا طرف بیاد و بهش ضربه بزنه. وات میگه یعنی واقعا اینقدر دیوونه ای که به خاطر یه دختر موقعیت همه ما رو میخوای به خطر بندازی ویلیام؟ به نظرم بد نیست در جریان باشیم. ما سر برد توی دلقک کل داراییمون رو شرط بستیم. این وسط کی داره عشق میکنه؟ ژاکلین. بعد از تموم شدن مسابقه ژاکلین دوباره کریستینا رو میفرسته پیش ویلیام. کریستینا میگه بانو گفتن اگه میخوای عشقت رو دوباره بهم ثابت کنی باید همه مسابقه ها رو ببری و قهرمان مسابقات پاریس بشی. ویلیام هم همین کارو میکنه و جفری و مابقی بکس از شرط بندیشون یه پول توپلی کاسب میشن. ویلیام هم یه جور دیگه اجازهشو میگیره و کاسب میشه. تمام مسابقات تا الان توی سطح اروپا بوده، کوچیک و بزرگ، اما الان مسابقات جهانی توی لندنه، خونه ویلیام، جایی که آخرین بار 12 سال پیش بهش سر زده بوده. یه بار دیگه یه فلش بک میبینیم از بچگیای ویلیام، جایی که پدرش ویلیام 10-12 ساله رو میبره مرکز لندن و تحویل یه شوالیه میده، همون سر هکتور اول فیلم، تا اینکه ویلیام راه و رسم زندگی اشرافی و مرام یک شوالیه رو یاد بگیره تا بتونه سرنوشت خودش رو عوض بکنه. از اون موقع دیگه ویلیام پدرش رو ندیده. ویلیام به خاطر برداش معروف شده و بین مردم هم محبوبیت به دست آورده، علل خصوص که انگلیسی و الان هم مسابقات توی لندنه. و حدس بزن کی اینجاست؟ آدمار برای این یکی تورنمنت اومده. آدمار میگه قراره این دفعه 2 بار شکستت بدم بچه داتی، هم توی میدون همین که ژاکلین خواستگاری کردم از پدرش. حرفامونو زدیم، من خیلی از تو جلوترم بچه جون. روز اول مسابقات تموم میشه. ویلیام سوار اسب میره سمت محله قدیمی خودش. اونجا از یه دختر میپرسه که تو جانو میشناسی؟ اونم میگه یه پیرمرده اونجا زندگی میکنه اسمش جانه، تور میبافه و چشماشم نابیناست. منظورت همونه؟ ویلیام بعد از 12 سال پدرشو میبینه. اول میگه من از طرف پسرت یه پیغام آوردم، بهم گفت بهتون اطلاع بدم که اون تونسته سرنوشت خودش رو تغییر بده. جان از شنیدن این خبر خیلی خوشحال میشه. وقتی که صورت ویلیامو لمس میکنه میفهمه که پسرشه. یه خورده رومانس بازی و بعدش هم میشینن تا بعد از 12 سال یکم با هم وقت بگذرونن. یه نفر تمام مدت داشته ویلیامو تعقیب میکرده، آدمار. فردا صبح موقعی که ویلیام آماده میشه برای مسابقه، ژاکلین و جفری براش خبری میارن. دیشب آدمار زاغسیاشو چوب زده بوده و الان فهمیدن که ویلیام اشراف زاده نیست. واسه همین به محض اینکه ویلیام بره توی میدون مسابقه دستگیر میشه، چون همونطور که گفتیم فقط شوالیه‌ها و اشراف میتونن توی این مسابقات شرکت کنن. ژاکلین میگه فرار کن ویلیام، ولی ویلیام قبول نمیکنه. این همه سختی نکشیده که همین جوری جا بزنه. ویلیام و مابقی بچه‌ها میرن توی میدون مسابقه و طبق برنامه ویلیام دستگیر میشه. توی زندان آدمار میره سراغش. این موقعیتی نیست که بخواد واسه توهین کردن و خورد کردن ویلیام از دست بده. ویلیامو بستن به چوب بست وسط میدون شهر. مردم هم سمتش آتش‌خال پرت میکنن. دوستاش میان تا جلوی مردمو بگیرن ولی بیفایده است. بین جمعیت پرنس ادوارد هم حضور داره. ادوارد میاد جلو و به ویلیام میگه من تو رو خوب میشناسم، ولی اگه نمیشناختمتم این رفتار دوستات نشون از بزرگی و خبر از شرافتت میده. پرنس ادوارد دستور میده که ویلیامو آزاد کنن. بعدش با شمشیر خودش لقب شوالیه رو بهش اهدا میکنه. اینجوری دیگه مشکلی واسه شرکت توی مسابقه پایانی هم نداره. همه آماده فینالن، اما خبری از ژاکلین نیست. آدمار این سری دیگه نمیخواد رحمی بکنه. راند اول شروع میشه. دو طرف به هم حمله میکنن. سر نیزه باید گرد و کند باشه، اما آدمار زیر نیزه‌اش یه تیغ قایم کرده بوده که همون تیغ باعث جیر دادن شونه ویلیام میشه. آدمار به ویلیام میگه نظرت چیه همینجا بکشی کنار تا نیزه بعدی وسط کلت نباشه. همین موقع سر و کله ژاکلین هم پیدا میشه. ژاکلین رفته و بابای ویلیامو برده برای تماشای مسابقه. ویلیام نمیتونه سنگینی زرهو تحمل کنه. به خاطر جراحت هم نمیتونه نیزه رو توی دستش بگیره. برای همین به وات میگه تا نیزه رو به دستش ببنده. ویلیام هنوز آماده نیست. واسه همین جفری دوباره میپره بالا و یه سخنرانی را میندازه واسه اینکه برای ویلیام وقت بخره. این راند آخره. تنها حالتی که ویلیام میتونه ببره شوت کردن آدمار از روی اسب بشه. ویلیام میره و همین کارو میکنه. آدمار رو از روی اسب میندازه پایین. همه اتفاقات برعکس اون چیزی میشه که آدمار میخواست. ویلیام مسابقه رو میبره و ژاکلین رو هم به دست میاره. اون که 2 تا باخت میده آدماره. سیکرو میخیاره. این بود خلاصه فیلم داستان یک شوالیه یا نایتس تل تولید سال 2001. یه فیلم عاشقانه کمدی با ژانر و تم قرون وسطایی و قرن 14می. برای تماشا کردن و سرگرم شدن برای اینکه تایمت رو پر بکنی میتونه گزینه مناسبی باشه. جالب ترین چیز توی این فیلم اینه که کاراکتر اصلی یعنی سر ویلیام رو هیث لجر بازی میکنه. هیث لجر افسانه‌ای که با کاراکتر جوکر میشناختیمش. این یه سواله، به نظرتون اگه هیث لجر بعد از جوکر نمیمرد و زنده میموند میتونست کارهای خفن تری هم بکنه یا نه؟ اگه دوست داشتید جواب این سوالم توی کامنت ها بنویسید. اگه بخوام به این فیلم یه نمره بدم، نمره من 6.5. خیلی دوست دارم نمره شما رو هم توی کامنت
تا ببینم و بخونمش. همینطور نظرتون در مورد این فیلم. حالا که تا اینجا اومدیم بریم سراغ معرفی فیلم بعدی. فیلم بعدیمون هم توی ژانر کمدی و قرون وسطاییه. یه کارگر سیاه‌پوست که توی یه پارک قرون وسطایی کار میکنه، یه گردنبند عجیبو پیدا میکنه. گردنبندی که براش یه سفر در تاریخ و به همراه داره. از قرن 21 شوتش میکنه توی قرن 14 و حالا باید یه راهی پیدا کنه برای اینکه به زمان حال برگرده. شرایط برای یه کارگر سیاه‌پوست توی قرن 14 میلادی نمیتونه خیلی آسون باشه. پیشنهاد میکنم حتما این ویدیویی که همین الان روی صفحه داره بهتون ساجست میشه رو هم تماشا بکنید. اگه این ویدیو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از وقتی که گذاشتی این ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم و در پایان بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.